در سال 1974 از مجموعه فیلم‌های جیمز باند با بازی راجر مور که عنوانش هست مردی با اسلحه طلایی، صحنه‌ای با پس‌زمینه صخره‌ای در یکی از سواحل حوالی پوکت در تایلند ضبط میشه. در این سکانس صحنه‌ای از دوئل میان دو شخصیت اصلی فیلم دیده میشه. اون صخره بیشتر از یک لوکیشن سینمایی هست و نشانه‌هایی از یک فرایند زمین‌شناسی رو با قدمت چند میلیون ساله نشون میده. این لوکیشن سال‌هاست که به عنوان یکی از جاذبه‌های گردشگری شناخته میشه و گردشگرهای زیادی برای دیدن اون به اونجا میرن و به دلیل فیلمی هم که در این محل ضبط شد به جزیره جیمز باند مشهور هست. به این صخره‌ها و مناظر مخروط کارستی یا برج کارستی گفته میشه و بجز این محل در تایلند مناطق دیگری مثل هاولونگ بی در ویتنام، گویلین در چین و پارک ملی خاوسوت در تایلند هم میشه اشاره کرد. برای تشکیل این مناظر که به مورفولوژی کارست معروف هستند، یک سری فرآیندهای شیمیایی در سنگ آهک اتفاق میفته. در اولین مرحله در واقع تشکیل آب اسیدی هستش، به این صورت که باران موقعی که از جو عبور میکنه دی اکسید کربن اتمسفر رو در خودش حل میکنه و پس از تماس با خاک و عبور از اون دی اکسید کربنی هم که در خاک هست رو مجدد در خودش حل کرده و یک اسید کربونیک ضعیف رو به وجود میاره. معمولا این آب اسیدی تر از آب بارونی هستش که با خاک در تماس نبوده و میزان اسیدی بودن اون تا حدود pH 5.5 هست. آب اسیدی وارد ترک‌ها و درزه‌های سنگ‌های آهکی میشه و کلسیت و دولومیت رو در خودش حل میکنه. این انحلال در ابتدا در ترک‌ها و درزه‌ها متمرکز میشه، با بزرگتر شدن مسیرها جریان آب افزایش پیدا میکنه و انحلال شتاب بیشتری میگیره تا شبکه‌هایی از غار و کانال‌های زیرزمینی شکل میگیرن. سرعت و الگوی کارستی شدن در مناطق مختلف به دلایل مختلفی میتونه متغیر باشه، اما عامل اصلی اون خلوص سنگ آهک، شیب زمین، میزان و دوره زمانی بارش باران، پوشش گیاهی و فعالیت‌های تکتونیکی میتونه باشه. این فرایند معمولاً در مقیاس زمانی طولانی از هزاران تا میلیون‌ها سال اتفاق میفته و میتونه باعث به وجود آمدن مناظر برج مانند یا مخروطی بشه که نمونه‌های برجسته اون رو در جنوب شرق آسیا ما میتونیم ببینیم. اینجا میخوایم به این بپردازیم که چه عواملی باعث شده که در منطقه جنوب شرق آسیا ما در یک گستره وسیعی این پدیده رو بیشتر ببینیم. در زمانی که اقیانوس نوتتیس گسترش داشت، آهک در بستر این دریا رسوب میکرد و طی فرایند کوهزای آلپین هیمالیا در دوران سوم زمینشناسی این آهک‌ها به همراه سایر رسوبات به رشته کوه‌هایی تبدیل میشن که از آلپ در اروپا تا هیمالیا و جزایر جنوب شرق آسیا امتداد پیدا میکنن و رشته کوه زاگرس هم یک مجموعه در این کمربند کوهزایی است. نیروهای زمین ساختی باعث بالا اومدن لایه‌های آهکی شدن و این بالا اومدن باعث ایجاد ترک و شکستگی در اونها میشه. مناطقی که از اونها داریم صحبت میکنیم در مدارهای پایین و نزدیک به استوا هستند و بارش سالانه در اونها زیاده. با بررسی نقشه‌های بازسازی شده اقلیم در گذشته که مربوط به حدود 10 میلیون سال قبل رو میبینیم، دیده میشه که در این مناطق مثل محیط امروزی بارش بارون زیاد بوده و در نتیجه میتونسته فرایند انحلال در سنگ آهک رو باعث بشه. طبق بحث قبلی آب اسیدی وارد این ترک‌ها شده و انحلال شیمیایی آغاز میشه. در این مرحله آب‌هایی که به درون زمین فرو میرن با انحلال سنگ آهک باعث ایجاد حفره‌ها و فروچاله‌ها میشن. با ادامه این روند فروچاله‌هایی که به هم نزدیک هستند به هم متصل میشن و چاله‌های عظیم‌تری رو شکل میدن و سنگ آهک حل شده هم توسط آب باران از محیط خارج شده و دره‌های وسیع و عمیقی رو ایجاد میکنه. بخش‌هایی که در بین این فروچاله‌ها قرار داشتن به عنوان ستون‌ها و برج‌های مجزا باقی میمونن
و به مخروطهای کارستی تبدیل میشن و در برخی از نقاط منظره‌اش رو شبیه به جزیره نمایان میکنن. این فرایند نیازمند زمان طولانی همزمان با بالا اومدن آهسته تکتونیکی هستش. در واقع این مخروط‌های عظیم بخش‌های برجامانده از انحلال شیمیایی هستند که زمین‌های اطراف اونها که حالا بعضی مواقع با آب هم پوشیده شدن در اصل حجم عظیمی از سنگ آهک بودند که به تدریج حل شدند. در جنوب شرق آسیا مناطقی مثل خاوسوک و کرابی در تایلند، گویلین در چین، خلیج هاولونگ در ویتنام و ساراواک در برونئی به دلیل اینکه جنس یکسانی زمین‌های اونها داره و قرار گرفتن در مناطق استوایی پرباران، مناطقی از جهان هستند که برج‌ها و مخروط‌های کارستی در یک سطح وسیع در اونجا دیده میشه که جا داره بعضی از اونها رو با توضیحات مختصری بیشتر آشنا بشیم. در منطقه گویلین در چین کارست گویلین هستش که دارای برج‌های کارستی و همینطور کارست‌های مخروطی در اطراف رودخانه لی و شاخه‌های اونه. وجود رسوبات ضخیم آهکی و آب و هوای گرم و مرطوب و بارندگی فراوان باعث تشکیل این دو فرم کارستی در این منطقه شده. برج‌های کارستی در زمین‌های کم ارتفاع و پست که فرسایش جانبی توشون نقش داره بیشتر غالب هستند و این در حالی که کارست‌های مخروطی در مناطق مرتفع که سفره‌های آب زیرزمینی عمیق هستش و به جریان آب باران فرو رونده فرصت میده که فرسایش عمودی بیشتری داشته باشن شکل میگیرن. اهمیت این برج‌های آهکی در اطراف رودخانه لی انقدر در فرهنگ چین مؤثر بوده که در هنر و ادبیات و نقاشی‌های اونها نقش زیادی داشته و حتی بر روی اسکناس‌های بیستیونی هم نقش بسته. خلیج هاولونگ در ویتنام شامل حدود 1600 جزیره هستش که منظره دیدنی رو از ستون‌های سنگ آهکی در واقع شکل داده. اکثر جزایر خالی از سکنه هستند و نسبتاً تحت تاثیر نفوذ انسان قرار نگرفتند. با توجه به منظره قابل توجه خلیج هاولونگ در سال 1994 به عنوان میراث طبیعی جهانی توسط یونسکو به ثبت رسید. جزایر کوچکترش معمولاً با ارتفاع 50 تا 100 متر و عرض و قطر حدود 6 متر دارند که دیوارهای اونها معمولاً عمودیه و جزایر بزرگتر اغلب مخروط‌های کارستی توشون هستش که قله‌های اونها به طور متوسط حدود 100 متر از سطح دریا ارتفاع داره، ولی پیش میاد که در بعضی از اونها تا 200 متر هم ارتفاع داشته باشن. در کشور تایلند مناظر کارستی در دو منطقه به صورت شاخص وجود دارند که یکی از اونها پارک ملی خاوسوک هست. پارک ملی خاوسوک حدود 3500 کیلومتر وسعت داره و در سال 1982 هم سدی بر روی رودخانه پاسارینگ ساخته میشه و دریاچه‌ای در پشت این سد به وجود میاد که در داخل مرزهای پارک ملی نفوذ میکنه. در واقع ایجاد این دریاچه باعث میشه که برج‌ها و مخروط‌های کارستی به صورت جزایر صخره‌ای در بین این دریاچه نمایان بشن که منظره زیبا و بدیعی رو به وجود آورده. منطقه فانگ در نزدیکی پوکت از جاذبه‌های دیگری هستش که در تایلند وجود داره و مناظر کارستی در اونجا دیده میشه. برخورد بین صفحه شبه قاره هند و خشکی اوراسیا علاوه بر اینکه هیمالیا رو به وجود میاره باعث شکل‌گیری جنوب شرق آسیا و خیلی از جزایر اون منطقه میشه. این رویداد عظیم تکتونیکی نیروهای فشاری رو ایجاد میکنه و لایه‌های سنگ آهک رو به سمت بالا هل میده و تبدیل میکنه به مجموعه ارتفاعات و کوههایی که در اونجا دیده میشن. خب جاذبه فانگ از مقاصد اصلی گردشگری در پوکت و محلهایی مثل خود خلیج فانگ، خاو پینکان و همینطور جزیره جیمز باند از مهمترین نقاطی هستش که در این منطقه گردشگرها بهش مراجعه میکنن. خوشحالم از اینکه با ویدیوی دیگه در خدمتتون بودم. لایک کنید، کامنت بگذارید، سابسکرایب کنید و اگر سوالی هست حتما برام ارسال بکنید، مطمئنم بهش پاسخ میدم. بدرود.